سلام، این قسمت دوم از برنامه IELTS Horizon هست و در این برنامه قصد داریم یاد بگیریم با هم دیگه که بالاخره با چند تا گل بهار میشه. برای این کار میخوایم به یک سوال پارت 2 اسپیکینگ که به نوعهای مختلف در سالهای مختلف در امتحان اسپیکینگ IELTS تکرار شده نگاه بکنیم. چند نکته در مورد نوت تیکینگ یاد بگیریم، یک ساختار گرامری مفید یاد بگیریم و بعد ما هم دیگه بررسی بکنیم که چه تعداد لغت و چه تعداد ساختارهای گرامری سطح بالا بالاخره به ما نمره خوبی میدن. پس بیایید به این سوال پارت 2 نگاه بکنیم با هم دیگه. خب قبل از اینکه نکته گرامری رو با هم دیگه یاد بگیریم و به سوال پاسخ بدیم، دوست دارم یک هم راجع به نوت برداری با هم دیگه صحبت بکنیم. دوستان، نوت برداری اون یه دقیقه‌ای که توی پارت دوم زمان دارید برید که فکر بکنید به جوابی که می‌خواید بدید رو میتونید ازش خیلی خوب استفاده بکنید برای اینکه هم ایده بگیرید، همین که به اون نقطه ضعفتون یک نگاه ویژه‌تری بکنید. منظورم چیه؟ یعنی مثلا یک بخشی از زمان یک دقیقه‌تون مثل 15 تا 20 ثانیه رو اختصاص بدید به مشخص کردن راهی که می‌خواید طی بکنید، یعنی اون فلو و کوهرنس رو ایجاد بکنه، داستان رو براتون مشخص بکنه و مقداری از اون زمان رو اختصاص بدید به اینکه به خودتون یادآوری بکنید کجا اشتباهات رخ میده که از اونها برحذر باشید و در واقع اجتناب بتونید بکنید. مثلا اگر معمولاً پست تنس افعال رو اشتباه استفاده میکنید یا اشتباهاً پست پرفکت جایی که مناسب نیست استفاده میکنید یا عادت کردید که به جای پست سیمپل از پرزنت سیمپل استفاده بکنید، میتونید چند تا از این فعل ها رو برای خودتون یادداشت بکنید که وقتی دارید از نوتاتون استفاده میکنید یادتون باشه که از گذشته افعال استفاده بکنید. خیلی خب، بریم سراغ نکته گرامری. خب دوستان، قبل از اینکه به سوال اول برنامه پارت 2 اسپیکینگ جواب بدم، میخوام که یک ساختار گرامری نسبتاً سطح بالا رو با هم دیگه کار بکنیم. اینورژن با کلمه سو. حتما این ساختار رو بلدید که مثلا میگیم The joke was so funny that I couldn't help laughing. حتما اینو بلدید. حالا اینورت شده همین جمله میشه So funny was the joke that I couldn't help laughing. و اساساً اینورژن باعث میشه که جمله ما امفاتیک تر باشه، یعنی تاکید بیشتری داشته باشه. یه مثال دیگر دقت بکنید. Burglary is so rare here that many people don't bother to lock their doors. و اگر اینورت بشه تبدیل میشه به So rare is burglary here that many people don't bother to lock their doors. خیلی خوب. حالا به این سمپل گوش بدید و اون رو همزمان دنبال بکنید، یعنی بخونید و سعی بکنید مثال اینورژنش رو پیدا بکنید. Alright, I'm gonna talk about a hilarious thing that happened to one of my professors while I was doing my master's in philosophy some years back when I was 26 or something. And I should say that university lectures are usually dull here, and I think it's because the majority of Iranian professors do not believe in a student engagement. And it's funny. I mean, how can you teach someone something without having them engage first? It's simply going nowhere. Anyway, there I was listening to one of these boring philosophy lectures about Immanuel Kant, and the professor was going on and on about the Enlightenment history and blah, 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 all the stuff that I'd already known. And it was so boring that I was about to nut off every single minute. And each cycle of blinking, like closing and opening my eyelids, took about a minute to complete. True story. Then I was in the middle of one of these cycles when all of a sudden I heard a piercing scream. Then I opened my eyes immediately, and for a second I was like puzzled, not knowing what's happening around. And then I found the poor professor struggling with a cat. Actually, he was running away from the beast, which had apparently run into the classroom, and he was bouncing up and down like a rubber ball. It was hilarious. And you know what added insult to injury? The professor running away from the cat tripped over and got his glasses broken. So ridiculous did he look that everybody burst out laughing. And what made it funnier was that one of the students, one of those who only a mother would love, started to commentate on the whole event as if it'd been a kickboxing match. And it was so funny. He went like, cunt with a left kick, an uppercut hits, the professor's down, 10, 9, it's over guys. And I laughed my head off all the way. The poor professor was also caught on camera, and later that day the video went viral, wreaking havoc on his academic reputation and his career altogether. Now that I think back, I feel sorry for him, but back then I simply just couldn't help laughing. Admittedly, if I were him, I would have done the same thing, but what made it memorable for me was the fact that it was far cry from a typical university lecture.
خب حتما تونستی ساختار این ورژن رو پیدا بکنید در مثالی که براتون گفتم. اما برگردیم به سوال اول برنامه که بالاخره ما چند تا ساختار گرامری استفاده بکنیم، چند تا لغت استفاده بکنیم که نمره بالاتر از 7 بگیریم. جواب این سوال اینه که ما باید یکم اصولی تر زبان انگلیسی رو تقویت بکنیم و حتما میدونید که اون چیزی که باعث آمدن فصل بهار هست تعداد گل ها نیست. همونطور اون چیزی که باعث گرفتن نمره 7 به بالاتر هست الزاماً تعداد زیادی از لغات سطح بالا یا گرامر سطح بالا نیست، بلکه نچرال بودن و طبیعی تر بودن استفاده از لغات و به جا استفاده کردن از اون است. بنابراین پیشنهادم اینه که تلاش بکنید که اکسپوژرتون رو به زبان انگلیسی بیشتر بکنید و سطح عمومی از زبانتون بالا ببرید. نمره خوب گرفتن به یک ساختار یا یک کالکولیشن خوب استفاده کردن نیست. خیلی ممنون از اینکه ما رو میبینید. تا هفته دیگه، خدا نگهدار.